سلام، محمدم و به وکتور بازی فرنبو خیلی خوش اومدید. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت ببرید. لایک و کامنت یادتون نره، کانالم رو ساب کنید و امیدوارم که تا پایان امسال 500 تا ساب برسیم. فقط امیدوارم به 500 تا ساب برسیم و بریم سراغ بازی. یکی از داستان بازی من در مورد یه دختری که با پدر مادرش مثل زندگی میکنه و یه گربه یه روزی هدیه میگیره و اون میشه تنها دوستش و بهترین دوستش. ولی یه روز مانده داشتم با گربم بازی میکردم که از پنجره یه چیز ترسناک دیدم از بیرون پنجره. از اون خوشم نمیاد و ترسیدم ازش. رفت اون رو تک کنه که با یه صحنه خیلی جالب روبرو میشه. دختره این صحنه، آره دیگه، میبینه مام دد یشم پدر مادرش دیگه دیگه شدن. آره دیگه از چشم دخترم داره خون میاد. آره که از مفتن صحنه‌اش این عکس پدر مادرش رو گاییدن. آره اون وسط هم فکر کنم یه ستاره کشیده بوده. نه. آره دخترم بعد میترسه و فرار میکنه. بعد اینو فکر کنم پلیس و اینا میان پیداش میکنن. نه پلیس اینا پیداش نمیکنن. این فرگه فکر کنم آره پیداش میکنه و دختر رو میبرن تیمارستان. آره بعد دخترم فکر کنم تراپی چیزه. اینا فکر کنم هیپنوتیزم کش کردن. دکتر میگه با 1 2 3 من بیدار شو. آره دیگه بازی شروع شد. دیگر فرن how do you feel؟ چه احساسی داری؟ I am fine. حس میزنم که خوبم. تا نمیتونه بخونه فرن I have you. من نیستم. Something you friend. What is it؟ چی؟ Bano I have this something for you. CTS برو چک کن. یه چیزی فکر کنم گفت یه چیزی برات دارم. گفت چیه؟ گفت یه تو کیفه یه چیزی برات از اونو برو بردار. برش داریم. های مادر فورس بازش کنیم. open something inside. یه نامه. اون گفت یه پزشکی برات، یه پرستار برات گرفتیم. یه پزشکی. آره اون دستم خورد اون نامه رفت عکس میگیره. الان براتون منشی میخوام یه دقیقه. افرم تکیه بیا دارو تو برداشت. دارم میخوریم. به گیمینه آجی. قراره همچین گیمی رو بازی کنیم. یعنی میگه برگردونش به اتاقش.
گیور یعنی چی آجی؟ نمیدونم معنیشو. گاچو گرفتن تو چیک برگرفتن روم ریکاپ I'm waiting you in the forest. علاوی دوست دارم. بعد حاجی اون یه چیز جالب در مورد دارو بگم، هر وقت آره چپتر یکی ما سوبر آره هر وقت اون دارو میخوریم میریم کنن تو یه دنیای دیگه، یعنی یه بود دیگه از این دنیا. خب گفت که بیماره انگار نزدیک تیمارستانه پیدا شده، بعد علامه روان پریشی داشت و تراژدی خانوادگی و از این حرفا داشت. دکترم گفتی درمانی نداره، مثلا کلی درمان روش امتحان کردم ولی هیچ جواب نداده. آره هیچ جواب نداده. با یه جورایی درمان براش مثلا پیدا کنم. آره این آره اینم یه همچین چیزایی داشته، همچین اتفاقاتی براش افتاده. بریم با فیلم حرف بزنیم. آریو خوبم اگر مریض شدم. میگه برم قربان بودم که پیدا کنم خدافز یا که باش حرف بزنیم. گفت میگه که کلیدو میخوای، کلید تو آفیسه. بریم توی آفیس کلیدو پیدا کنیم. اینجا چیزی نیست فکر کنم، باید از این زنه رو از اون میزه دور کنیم. خیلی وقت پیش اینو پله دادم یادم رفت. خواب طولانی داشتم چند روز. فکر گفت چند روز خواب بودم، گفت 3 روز. گفتیم که یه چیزی پنجره افتاده اون پردش. بیا اینو مثلا درستش کن. گفت مثلا یه هوکی داره مثلا وصل کنیم اینجا. گفت ندیدی؟ گفتم که نه. کدوم هوک؟ گفت میرم پیداش کنم. گیم از الان شروع میشه، تقریبا نصف گیم. میگه ای یعنی یک. اوکی این یه رمزه، یه اسلحه و یه جعبه. که جعبه رو باز کنیم.
دیوز میزنیم. نمیشه 5 اشتباه گفتم 9 بود بخش. آره گیم از الان شروع میشه. ببین قورسه رو میخوریم، از اینجا مثلا آیتم ها رو میاریم اینجا استفاده میکنیم. یعنی حالتی داره گیم. ببین خب ببین کلا فکر دنیا خوب. حالا باید صداش یادم رفته بود. من آره اینجا نمیخوام برم. حالا بذار اینجا رو بگردیم. ای آجی پسره رو تو میتونی ببینی. آجی فکر کنم این گوزه سرش میافتاد نه؟ آره خب باید بریم اون پایین. که یه جبه هندیت خوب اینجا چیکار کنم. اینو ببرم اینجا. نه یکی جای کلیده. خب چی توشه؟ بعد یه گیره. اوکی برگردیم اینو اون عکسه همینجوریه یا نه اینجوری نیست. اوکی ببین گیره سر شد دوتا یا باید بدیم به اون پسره یا نه. ببینم دهی ماجی میریم میور. نزد کنم دارو بخورم. ببین یه راهی اینا همین من ندیده بودم. خدای
نگاه نکرده بودم. آره میگم یادم رفته من خیلی وقت پیش پلی دادم تمومش فکر نمی‌کردم. من دیگه از کدوم آره که ما از کدوم در اومدیم، ما از این فکر کنم در اومدیم. نه باید بگردیم و اصلا ریزه کاری ها رو از دست ندیم. خب اسم این چیه؟ آدیتا فکر کنم عروسکش و خودش. حاجی از این اشتباه باید دنبال یه چی بگردیم. اوکی سبونه از این با یه چی گیر بیاییم ولی نمیدونم چیه. اینجور خوشگش صدا چی. اوکی اینو بریم اون دانش ببینیم چطوریه. بله چه you can see into ببینیم باز که چیز خاصی اینا نداری یا بودی نه بریم بیرون اینا چیز خاصی نداره. خب این که یه پدم اینا بستن WC ticking like نه ticking like drawings. پادشاه از نقاشی خوشش میاد. اینجا باید بریم زیر زمین پرستار. زرد کن اینو بخورید. بریم اینجا رو بگردیم زنرم بگرد چه بهش احترام میداری.
باید سکونم. باید این همه‌شون خوب یه جایی انگار مثل این فرانه یه چیزشون هست، یه چیزایی دارن میبینن که مردم عادی مثلا نمیتونن ببینن کلا. یه جور دارم متنا رو رد میکنم، از هیچی نمیخونم، دارم رد میکنم اینجوری تون تون. حاجی شیت اصلا. حاجی اینا دست و انگار یکی ببین حاجی شیت کله پسر ترکید. سر کن یه دقیقه ببینم اینو میتونیم. ببینم داره چی میگه. اوکی. نمیدونم باید چطوری اینا جایی، ولی این شبکه ها که فکر کنم میآورد و با یه کاری کنیم. ناجی سر چی کشیدم. یه حوصله دیگه با شما خوبی کوکی. داداش داری چیکار میکنی یعنی چی؟ چیزی نیست.
دختر کجا رفت؟ نه سگو الان با این اوجی این دختر چیشه؟ بکنم اینم بخوریم. اوکی چیا داریم؟ نون و نخ. دارم جرس میکنم نونو گره بدیم به این. حاجی فکر کنم دنباله با یک نمیدونم حاجی تا همینجا کافیه. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشید. تا یه ویدیو دیگه خداحافظ. یه جور خسته شدم خوابم میاد حاجی. ساعت 1:02 خوابم میاد. مدرسه دارم. فکر نکنید شما فکر مدرسه دارید. حالا بریم برای پارت دوم. فردا ببینیم چی میشه. بای.